سلام، به آشپزخونه فامیلی وگن خوش اومدین. خیلیا تو کامنت ها از همون پرسیدن پس شما گیاهخوارا چی میخورین؟ وقتی میرین مارکت چی میخرین؟ البته حقم دارین. وقتی اسم گیاهخواری میاد خیلیا فکر میکنن که ما فقط تغذیه‌مون از سبزی و کاهوه، ولی اشتباه میکنین. میخوام بهتون نشون بدم یه خانواده وگان تو یخچال خونش چه چیزایی داره. اصلا تعجب نکنین، هیچ قرار نیست چیز لاکچری خاصی ببینین. همه این چیزا تو یخچال همتون پیدا میشه. مثلا این قسمت میوه هاست که بچه ها صبح که خواب بلند میشن اول میخوان میوهشون رو بخورن. هر کدومشون هم یه میوه رو دوست دارن. زهرا عاشق موزه، رونیکا عاشق سیبه، مرسانا هم عشق پرتقال و آووکادوئه که دیشب تا حالا طاقت نیاورد و نصفش هم خورده. بهی هم انگور میخوره، منم که همشو دوست دارم. اینم که میبینی این فلفل دلمه قرمزاست که خیلی غذا رو خوش طعم و خوش رنگ میکنه. معمولا میگیم، حالا بعضی اوقات. اینم لیمو ترشه که چون رو میز غذامون همیشه سالاد هست، لیمو ترش هم همیشه توی یخچالمون هست. بیشترین میزان پروتئینمون هم از قارچ ها میگیریم، قارچ و حبوبات که هم قارچای دکمه‌ای تهیه میکنیم هم قارچای صدفی. اینم سس آووکادوئه که زهرا درست کرده، ویدیوش هم تو پیج هست. اینم مربا با زهرا درست کرده، ویدیوشو گذاشته براتون. اینم کره بادوم زمینی، این از بیرون تهیه کردیم که جلو چشمون با دستگاه آماده کرده. این قسمت هم محصولات وگانه. تمام محصولات مثل پنیر و ماست و هر چیزی که فکر میکنین مدل وگانش تو مارکت ها هستش. مثلا این پنیرا اینجا لوگوی وگان هم داره. اینا با صبونه خیلی خوشمزه میشه، مخصوصا مدل ساده اش پنیر صبونه است. یا این پنیر پیتزا ها که رو پیتزا رنده میکنیم میریزیم، اینها لوگوی وگان داره و رو پیتزا ها استفاده میشه، یا لای توست میذاری. یا حلوا شکری، یا این مدل پنیر وگانا که هر کدوم یه طعم داره، زیتونی هستش با طعم مایدونوز هست، سبزیجات. اینا هم لای توست میذارن، خیلی خوشمزه است. یا این مدل برگر وگانه، سوسیس و کالباس وگانه. و اینم یه مدل دیگه برگر وگان هستش. همه اینا رو تو خونه هم میتونین درست بکنید. اگه حوصله نداشتین تو مارکت ها هم پیدا میشه. این مدل هم که عشق منه، پنیر توفوه که هم میشه سرخش بکنیم، هم میشه املت درست باش بکنیم، هم تو غذاهای مختلف استفاده میشه. همین که میتونید نخریدش، برین دستور درست کردن پنیر توفو رو تو پیج پیدا کنید. اون مدلی خیلی راحت هم درست میشه. معمولا ما همه اینا رو خودمون تو خونه درست میکنیم. این قسمت هم که سبزی هاست. اینم کاهوه که چون بهمن و زهرا زیاد نون نمیخورن از کاهو استفاده میکنن. گوجه هم برای مرسانا که عاشق املت همیشه زیاد میگیریم. از این نون گردا برای درست کردن پیتزا استفاده میکنیم. و این کلم که زهرا قول داده برامون کلم پلو درست کنه. حالا ببینیم کی میخواد برامون کلم پلو درست کنه. خب بریم سراغ این وقت. رب، همه رب دارن، ما هم رب داریم. ترشی رو معمولا خودمون تو خونه درست میکنیم. راحته، هیچ کاری هم نداره. درست میکنیم، فیلمش هم میذاریم تو پیج، شما بریم ببینید. اینم که از ایران برامون اومده، رب انار، برای موقعی که سر میخواد برام فسنجون درست بکنه. به این میگن کچی بوینوزو. خب اسمش یه جوریه. کچی بوینوزو مثل شیر ارده درست میکنیم میخوریم. نمیدونم از چی درست میشه، این شکلش اینجوریه. اسم این چیزاش هم میگن کچی بوینوزو. با ارده قاطی میکنیم به کره بادوم زمینی، خیلی هم خوشمزه است. اینم که شیره خودمونه، یخچال جیغش در اومد. سس هم اکثر مواقع سس کچاپ استفاده میکنیم، یا اگه مارکت ها سس وگان داشته باشن سس مایونز وگان میگیریم. اینم کچی بوینوزی دیگه. زرشکم که از ایران اومده برامون، اینجا ندیدم. زعفرون ایران.
روغن نارگیری ایرانی. اینم انواع سس اناره، بالزامیکه با سس سویا که روی سالادام میریزیم. میریم سراغ این قسمت که خیلی مهمه. خب این پودر آگار آگاره، به جای ژلاتین حیوانی استفاده میشه. برای اینکه میخوایم پنیرها رو آماده بکنیم یه مقدار از این پودر آگار آگار میریزیم توش. این پودر جلبک اسپرولیناه. جلبک اسپرولیناه. خب که اونو دقیق نمیدونم چی کار میکنه، ولی زهرا خیلی دوست داره تو غذاها استفاده میکنه یا توی نمیدونم چی یا برگرها استفاده میکنه. بعدن خب تو کامنت ها بپرسید، زهرا خودش جوابتون این دقیقا این کاربردش چیه. خب یه دونه دیگه هم داریم. خب این پودر دودیه، برای اینکه ماهی وگان میخوایم درست بکنیم یا به برگرها طعم بدیم. همین برگری که اینجا دیدین و مدل وگانش که میخواد درست بکنیم یه مقدار پودر دودی توش میزنیم، خیلی خوش طعم و خوش رنگ میشه. اینم ننوشته روش، من ببینم. همون پودر دودیه ریخته توی ظرف دیگه. خب بعد یه دونه دیگه هم اینجا هست. اینا رو معمولا من مینوشت ولی ننوشت. آها اینم خیلی مهمه، زغال اکتیو. اینا همه تو ایران هستش، حالا توی کشور مختلف هم هست، اینجا ما پیدا نکردیم، بخاطر همه از ایران سفارش میدیم. این خیلی مهمه. اگه میخوایم بدونید چرا مهمه تو کامنت ها حتما برام بذارید، چون دقیقا نمیدونم چرا مهمه. و از همه مهمتر اینه. مخمره خشک غیر فعال. روش هم نوشته برای چی مناسب. آها اینو بیشتر برای پنیرها استفاده میکنیم ما. حاوی ویتامین بی هم هست. یخچال ساکت نمیشه. خب باید ببندیم در یخچالشون دیگه، الان فایده نداره. صداش خوابید. خب همه رو گفتم. آها این شنبلیله است که بازم این از ایران اومده چون اینجا پیدا نمیشه و من خودم روش نوشتم شنبلیله. نه اینو زهرا نوشته، اینو من نوشتم. شما ببینید درستش کدومه. اینم قوتوی کرمانه که مثلا بعد از ظهر بچه‌ها میخوان یه عصرونه چیزی بخورن، قوتو بهشون میدم. اینم ترخونه چون جا زیاد میگرفت، من بعدشم پودرش کردم. بعدم زهرا دعوام کرد، گفت نباید پودرش میکردیم. اینم که فلفل قرمز بیبره، به خاطر اینکه برای من مصرف فلفلش خیلی بالاه. میریم سراغ فریزر. تون میگم چون خیلی سردمه. اولی انار دون شده است که اینا رو دون میکنیم، فریز میکنیم. برای سالاد یا یه موقعی مثلا بستنی چیزی درست میکنیم توی اونا میریزیم. اینم پرتقال، پوست پرتقاله که دور نمیریزم. پرتقاله که میخورن و پوستش رو اینجوری خورد میکنیم برای کیک یا برای شیرین پلو، خیلی خوشمزه میشه. خب این قسمت هم که همه یادداشت داره. این سبزی کرفسه، حتما همتون همه این سبزی ها رو دارید. سبزی قرمه، گندم خیس خورده برای تو آش و سوپ استفاده میکنیم. خمیر هزار لاف که ما مدل ساده بدون کرش رو استفاده میکنیم. و این قسمت خیلی مهمه، مواد فلافل بدون ادویه و سیر و پیاز. یعنی نکرده بنویسه فقط نخود، هیچی دیگه توش نریخته. خب اینم که جعفریه، نه شیویده. آره شیویده.
قسمت بعدی خیلی مهمه، خیلی خیلی مهمه، حتما با دقت توجه کنید. ما چون هممون کار میکنیم، سر کار میریم، اکثر حبوبات رو خودمون میذاریم خیس بخوره، میپزونیم، بعد فریز میکنیم که موقعی که میخوام آشپزی بکنیم خیلی معطل نشیم. مثلا اینجا الان این نخود پخته شده، لوبیا چیتی پخته شده. سعی میکنم کمتر از بسته‌بندی پلاستیکی استفاده بکنم. الان اینا مال 3 ماه پیشه، کمتر پلاستیک مصرف بکنم. این ظرفا هم خیلی چیز خوب و محکمه، چند بار میشه استفاده کرد. اینا هم گوشتای گیاهی یا پروتئین گیاهی هستش که اینا هم تو خورشتا میریزیم، خیلی خوشمزه است، خیلی خوشمزه است. عکس کباب هم داره، باش کباب هم درست میکنم. مرحله آخرم این کدو حلواییه، توی سوپ و توی بعضی خورشتا استفاده میکنیم. فلفل دلمن هم خورد میکنیم میذاریم فریزر که هر موقع خواستیم تو غذا بریزیم میذارشو میریزیم. نخود سبز و ذرته که برای علویه یا برای خیلی از غذاها استفاده میکنیم. این چه درش باز میشه، بسته نمیشه. این هم که لوبیا سفید پخته شده است. سیب زمینی و پیاز خیلی مهمه، همه تو خونه‌شون دارن. و سیر برای خیلی از غذاها استفاده میشه. برای خیلی از غذاها سیر استفاده میکنیم. همین، همتون همشو داشتید، فقط این محصولات وگان رو نداشتید که اونا رو یا خودتون تو خونه میتونید درست بکنید یا میتونید از مارکت ها تهیه کنید. مثلا اگه همیشه ماست میخورید میتونید ماست وگنش رو تهیه کنید یا تو خونه درست بکنید. یا اگه دوست دارید هر روز صبح نون پنیر بخورید میتونید پنیر وگان بگیرید یا پنیر وگان رو تو خونه تهیه بکنید. دستور تهیهش همش تو پیج هست. انواع توفو رو آموزش میدیم یا انواع پنیر رو آموزش میدیم یا برگر رو آموزش میدیم. همه اینا دستور تهیهش توی کانالمون هست. خب بخش کابینت، بریم ببینیم که توی کابینت یک خانواده گیاهخوار چی پیدا میشه. اول از این شروع میکنم. لوبیا سویاه که با شیر سویا درست میکنم. دیگه بادوم زمینی دارم، اگه بادوم زمینی خام پیدا کنم با شیر بادوم زمینی درست میکنم. و اینکه تخم آفتابگردون باهاش پنیر درست میکنم، خیلی خوشمزه میشه. این ظرفشو گذاشتم ریختم توی ظرف سس وگن. خوشگله، دوستش دارم این شیشه ها رو. و اینکه اینم ارزنه. این شیشه ها رو بطری ها رو دور نمیریزم، یه موقعی ازش این شکلی استفاده میکنم. ارزن خیلی خاصیت داره، تا که اسم ارزن میاد همه فکر میکنن برای غذای پرنده هاست، ولی همیشه سوپش رو درست کرد، همیشه با برنج مخلوط کرد که مغذی تر باشه. بعد اون پشت اینم بگم، این آرده سویا که توی بیشتر غذاها یا از سویا استفاده میکنم یا نداشته باشم از قارچ استفاده میکنم. اصلا خیلی چیز واجبی نیستش ولی خوشمزه است. بعد اون پشت نمک دارم، شکر رو گذاشتم اینجا، برای رشته پلویی گذاشتم اونجا. دیگه چی بگم؟ بیا این پایین اینجا رو هم نشون بدیم. این خرماه که اصلا نمیتونم با چای قند بخورم، یعنی هممون همینطور بیشتر خرما استفاده میکنیم یا کشمش استفاده میکنیم. اینا رو هم که میذارم اینجا بچه ها راحت‌تر میتونن اینجا بردارن. این کاسه رو میبینین همیشه پره، توش گردوه. گردو چیه؟ اومگا 3. اومگا 3 رو ما از گردو، تخم کتان یا خیلی چیزای دیگه حضور ذهن ندارم میگیریم. و اینکه اصلا نگران این ویتامین و پروتئین و ایناتون نباشین. توی ویدیو این باره براتون میذارم، اونجا توضیح دادم راجع به کلسیم و پروتئین و اینا.
قهوه، خوراکی بچه ها از این پوپیله ها و اینکه یه سری مغزیجات گهگاهی میگیریم. خیلی چیزا رو نداریم الان، ولی خب چیزایی که داریم رو نشونتون میدم دیگه. بازم بادوم زمینی، کلا بهمن عاشق بادوم زمینیه، همیشه تو خونمون هست. نودل از نوع سبزیجاتش خیلی عاشقشم. من و بچه ها همیشه نودل، عاشق نودل. این از این و این که بریم پایین یا بریم بالا. خب بالا میخوام اینو بهتون نشون بدم. چه این یه شراب چیه؟ از خودم هم نمیدونم. شراب سفیده که چون برنده یعنی لوگو وگان داره، یکی از دوستامون برامون آورده. میدونست که ما وگانیم و من فکر کنم بدون تست حیوانی هم باشه. خیلی نمیدونم باحاله در کل. ندیده بودم خودم که نمیدونم اینجا. حالا بریم پایین. خب وای عاشق اینجا. اسم اینجا مغازه کابینت مغازمونه. کلا اینجا همه چی پیدا میشه. یا ماهیانه خرید میکنیم یا اگه تموم بشه مهمون داشته باشیم هر 2 هفته خرید میکنیم. باکویت این هم خیلی خاصیت داره. بیشتر مثلا میپزونم با کلمه بروکلی و بامیه و سیب زمینی سرخ کرده و اینا کنارش استفاده میکنم. ماکارونی، نخود همیشه بسته بندیش توی کابینتمون هست، پختش هم توی فریزر میذاریم که آماده باشه. و دوباره لوبیا سویا، برنج، رب، جو فرک که باش اوتمیل اینا درست میکنیم. خیلی کاربردی. حلیم درست میکنم باهاش. بازم ماکارونی و اینجا برنج سیاه. من 2 دفعه ازش استفاده کردم. خیلی خوشمزه است، خیلی خاصیت داره. و اینکه اینجا چه کینوا سفیده. باز با این کینوا سوپشو درست میکنم، برگر درست میکنم دیگه. اینقدر سردمه دارم میلرزم، صدام داره میلرزه. با برنجم مخلوط میکنم، یعنی تنوع میدم توی برنجا که مغذی تر. اینجا دال عدس سیاه دارم. این باز برنج سیاه نصفه. ماش باش آش درست میکنم، آش ماش خیلی خوشمزه میشه. این کینوا قرمز قراره با این یه غذای هیجان انگیز درست کنم، کوبیده وگان. اینم خیلی چیز باحالیه. نخود سیاه همونی که بچه بودیم همونو میفرستادن دنبالش، این همونه. و اینکه اینجا دوباره لوبیا ها رو داریم، لوبیا سفید چند تا بسته داریم. و این پشتم نگاه کنیم. اونجا دال عدس قرمز، عدس، لوبیا چیتی و لپه. واقعا من فکر میکنم همه اینا اصلا هیچ چیز عجیبی نداره، تو همه خونه ها پیدا میشه. و اینکه همین دیگه، کدوم یکی از اینا توی خونه هاتون نیست؟ لوبیا، نخود، عدس و ماکارونی، رب، جو فرک، گندم،
اینا چیزاییه که ما مدام ازش استفاده میکنیم و پروتئین و ویتامین و مواد مغذی رو ازش میگیریم. همین دیگه، سخت نگیری. همه چیزایی که بهتون نشون دادیم توی یخچال همتون پیدا میشه. اگه هم نبودش خیلی راحت میتونید از مارکت‌ها تهیه بکنید یا اینکه خودتون تو خونه دست به کار بشین. که من انواع شیرای گیاهی رو آموزشش رو توی کانال دادم، حتی انواع پنیرای گیاهی. فقط کافی جایگزینا رو بلد باشین که من این جایگزینا رو توی رسیپی‌های غذا نشون دادم و اینکه اگه این جایگزینا رو بلد باشین خیلی راحت خرید میکنین. یه چیزی رو یادتون نره، برای این ویدیو سردی زیادی رو تحمل کردیم و نمیخوایم لایک و سابسکرایب کنیم. همین که تونسته باشیم به سوالاتتون و دغدغه‌هاتون پاسخ بدیم برامون کافیه. بازم اگه سوالی داشتید یا نگرانی داشتید تو کامنت ها برامون بفرستید، حتما بهش جواب میدیم. ولی به نظرم شما اون زنگوله کنار سابسکرایب رو فعال بکنید، چون قراره در آینده کلی اطلاعات راجع به وگان و کلی غذاهای خوشمزه گیاهی رو توی کانال آپلود بکنم. دوستتون داریم، عاشقتونیم. امیدوارم از این ویدیو خوشتون اومده باشه. خدا نگهدار.